وزارت تندرستی تاجیکستان اعلام کرد که در شبانه روز گذشته باز 82 نفر دیگر به بیماری کووید 19 گرفتار شده، 4 کس جان خود را از دست دادند. شمار عمومی بیماران در این کشور روز 7 می به 461 نفر و فوتیدگان به 12 نفر برابر شد. مقامات تفصیلات ندادند که بیماران در کدام منطقه های کشور آشکار شدند، ولی گفتند در شفاخانه های سراسر کشور 4205 نفر زیر نظارت پزشکان هستند. طبیبان در شبانه روز گذشته 345 نفر را پس از معاینه به خانه هایشان جواب دادند. برخی از کارشناسان و مردم به درستی آمار رسمی شبهه دارند و میگویند ممکن است تعداد گرفتاران و تلفات از این بیماری در تاجیکستان زیاد باشد. مقامات تاجیکستان تا 30 اپریل میگفتند که در کشور بیماری به کسی سرایت نکرده است، هرچند تقریبا هر روز دایر به افزایش بیماری التهاب شش و مرگ و میر از این بیماری گزارش می رسید. بیماری کووید 19 علامت‌های شبیه زکام معمولی و هم التهاب شش را دارد. بعد اوج گرفتن گزارش‌ها در این باره، حکومت تاجیکستان زیر فشار جامعه مدنی مجبور شد گروهی از متخصصان سازمان جهانی بهداشت را برای ارزیابی وضع و بها دادن به توانایی تاجیکستان برای مقابله با ویروس نو به کشور دعوت کند. هیئت بعد ورود به تاجیکستان با مقامات بلندپایه از جمله قاهر رسولزاده نخست وزیر و رئیس ستاد پیشگیری از سرایت کووید 19 ملاقات داشت و وضع بیمارستان ها، آزمایشگاه ها و خانه های پیرانسالان را می آموزد. بعد از انتقاد پیوسته عملکردهای حکومت در پیشگیری از سرایت بیماری، گزارش ها دایر به پشت در ماندن بیماران و آماده نبودن شفاخانه ها برای قبول گرفتاران، رئیس جمهور امام علی رحمان با فرمان نسیم عالمزاده وزیر تندرستی را از کار آزاد کرد. به جای او جمال الدین عبدالله‌زاده پروفسور و جراح 54 ساله را تعیین کردند که در زادگاه رئیس جمهوری تاجیکستان به دنیا آمده و تا رسیدن به این مقام مدیر استقلال، یکی از بزرگترین شفاخانه های معاصر در شهر دوشنبه بود. عین زمان گزارش های زیادی می رسد که طبیبان تاجیک وسایل محافظت کافی از بیماری ندارند و نارسایی داروواری به مشاهده می رسد.